فهمیش من چنین است که وقتی قسم میخوریم، یعنی من چی میگویم به نفری که هست، من میگویم ای مردک، ای فلانی، من خدا رو شاهد میگیرم و خدا رو پهلو میگذارم که به همین خدا قول وعده میدیم که من کاری تو رو بود میکنم یا هر طوری که است چنین است، یا من چیز رو گذاشتم به نام خدا، یعنی قسم میخورید؟ نه، قسم رو در نظر قسم داریم. میخورید ها، یعنی خدا رو کفیل گرفتن است، خدا رو پهلو گرفتن است. چنین از معنای قسم، یا که چه میتونید که فهمونید که چگونه است قسم خوردن؟ یعنی من به نام خدا قسم میخورم که به همین مضمون، یعنی به نام خدا قسم میخورم که من همین کاری شما رو بود میکنم، خدا رو شاهد آوردم، یعنی به این معنی که من به همین خدا قسم میخورم یا به همین به خدا نام خدا قسم میخورم میشود. برای که گفتم که قسم اینو تلفظی هست، اون چیزی که تلفظ از دهن زبان انسان میبرد به همین معنی انسان قسم میخوره. اون گونه که مبلغش چند یک نفر رو باید دو وقت خوراک دید، تقریبا حساب شده است که چند مقدار است؟ وابسته به همون خوراک میانه‌ای که تناول میکنند. مثلا خوراک در طربخانه رو در نظر داریم، آشخانه مثلا عادی متوسطه چیزی عادی خورن، اگر 10 کاسه 500 سومون میدید، 10 کاسه 500 سومون میدید، یک کاسه هر روز 50 سومونی 25 سوم برای با گفت شما باشه نباشه 20 سومونی، اگر 20 سوم برای خوراک سحر و 20 سوم برای خوراک بیگه شرا دیگه 400 سومون میشه. 400 سوم. بسیار خوب فهمم. این یک چیزی هست که تو اینکه همون آدم از همون خوردن قسم های بیهوده برحذر شود، تو اینکه قسمی بر دروغ نخورد، قسم نخورد. اگر رفت و به شما امکان میدادیم، تصور کنید که در رو بروی شما آدمی نزدیک شما است، فرزند شما است یا عموما کسی نباشد، برو چی میگفتید تو که تحصیل میدونید که قسم میخورد، قسم بسیار میخورد، برو چی میگفتید مثلا؟ و از نگاه دینی هم باشد، این خیلی مردمی خمون میگن این اوبول است، یعنی این اوبول دارد، این جزا دارد، هم جزای خیلی گفتیم دنیوی هم جزای اخروی دارد. یعنی انسان رو از کودک رو از خردسالی باید تربیت کرد تا اینکه به این کارها خوردن قسم عادت نکند. این وابسته از خود اویله است، چون که خصوصا مادران به منزله کدبانوان، یعنی فرزندان به مانند خمیرند. کدبانوی خود از خمیر چند نمود خوراک تیار میکند. فرزندان بسیارتر بیشتر با مادرانند، چون که پدران پشت کار بار هستند و عادتا مردمی ما، عادتی مردمی ما بسیار مادر همراه فرزندان است. و فرزند از نگاه اخلاقی هم نگاه کنیم، اگر هرچند خردسال هم باشد، اگر عقلی مغزی سری و قابل قبولی همه چیز رو دارد، یعنی خصوصا به احوال خانواده بسیار نظر میکند. ما او رو هرچند اگر نادیده هم بگیریم، اما او همه اون چیزها رو در ذهن خود مانند دستگاه عکاسی ثبت کرده میگیرد. وقتی پدر قسم خورک باشد یا مادر قسم خورک باشد، وقتی وای کمتر رشد کرد، با کمال رسید، الکی اون چیزو بر ذهنش میخورد و این کارا در زندگی خود فعال میکند. برای همین خردسالی باید این را تربیت کرد، تاکید کرد تا اینکه از این کارها دور شوند. چون که یکی از فرض‌هایی که پیش از بلاغت است برای کودک این فکر کردن است. و از فرزند رو در فکرش جا کرد که ما یعنی فرزندی مسلمان هستیم، برای ما همین کارها ممنوع است، همین کارها اجازت است. از خردسالی در ذهن او جا کنیم تا اینکه در آینده یک انسانی سالم و کامل به دنیا و جامعه خدمتگار باشه. به همه نور جلو، به همه دست سخا، به درود و به دعا، رمضان آمده است، رمضان آمده است.